All right, now what's the difference between present perfect simple and present perfect continuous? حالا مهمه که بدونید تفاوت این دوتا دقیقاً در چی هست. Present perfect ساده و استمراری. دو زمان ماضی نقلی ساده و استمراری با هم یه تفاوت‌هایی در کاربرد دارن. اما وقتی بخوایم در این باره صحبت کنیم که یه مسئله چقدر طول کشیده، میتونیم هم زمان ماضی نقلی ساده رو به کار ببریم، هم ماضی نقلی استمراری رو. مثلا میتونیم بگیم I have felt tired for weeks. یا اینکه بگیم I have been feeling tired for weeks. هفته هاست که احساس خستگی میکنم. در واقع هر جا از ماضی نقلی استمراری استفاده شده باشه، میتونیم اون رو با ماضی نقلی ساده جایگزین کنیم. اما برعکسش درست نیست. یعنی هر جایی ماضی نقلی ساده باشه، لزوماً نمیشه به جاش ماضی نقلی استمراری به کار برد. تفاوت کاربرد ماضی نقلی ساده و استمراری به این شکله. یکی این که هر وقت بخوایم بر طول کشیدن یه مسئله ای تأکید کنیم، از ماضی نقلی استمراری استفاده میکنیم. منظور از هر وقت یعنی مواردی که شامل ماضی نقلی میشن، نه هر طول کشیدنی. این درس راجع به ماضی نقلی ساده و استمراریه. مثلا I have been waiting for you for the past two hours. در طول دو ساعت گذشته منتظر تو بودم. توی این مثال من قصد دارم به مخاطب بگم که خیلی منتظر موندم. به همین دلیل به جای استفاده از ماضی نقلی ساده، ماضی نقلی استمراری به کار بردم که بر طول کشیدن زمان تاکید کنم. دومین تفاوت این هست که هر وقت بخوایم روی فعالیت تاکید کنیم بدون اشاره به اینکه آیا اون فعالیت به پایان رسیده یا نه، از ماضی نقلی استمراری استفاده میکنیم. What have you been doing؟ چی کار میکردی؟ در اینجا دارم از مخاطب میپرسم که از زمانی در گذشته تا به حال مشغول انجام چه کاری بوده. مثلا منتظرش بودم، قرار بوده بیاد، نیومده. برام مهم نیست که آیا اون کاری که داشته انجام میده رو تموم کرده یا نه. تأکیدم روی این کار است. یه تفاوت دیگه این هست که هر وقت بخوایم روی تعداد دفعات انجام کاری تأکید کنیم، از ماضی نقلی ساده استفاده میکنیم. باز هم تأکید میکنم که منظور هر وقت و زمانی نیست، بلکه در مواردی که با کاربردهای ماضی نقلی سر و کار داشته باشیم و بخوایم روی تعداد دفعات انجام یک کار تأکید کنیم، ماضی نقلی ساده رو به کار میبریم، نه استمراری. مثلا I have seen this movie three times. تا به حال سه بار این فیلم رو تماشا کردم. اینجا میخوام بهتون بگم که تا به حال تجربه سه بار تماشای این فیلم رو دارم. هیچ کار استمراری توش انجام نشده که بخوام ماضی نقلی استمراری به کار ببرم. و چهارمین مورد، هر وقتی که بخوایم روی نتیجه یا به اتمام رسیدن یک کاری تأکید کنیم ماضی نقلی ساده رو به کار میبریم. I have written an essay. یه مقاله نوشتم. یعنی نوشتم تموم شد. افعال حالت یا همون state verbs ها مثل like، مثل know که توی همین درس هم بهشون اشاره شد، شکل استمراری ندارن. این رو میدونید. پس توی ماضی نقلی استمراری هم به کار نمیرن. پس بخوام یه جمع‌بندی کلی کنم، میتونم بگم که ماضی نقلی استمراری برای تأکید بر طول کشیدن یک عمل به کار میره و ماضی نقلی ساده برای تأکید و تمرکز روی تعداد دفعات انجام یک کار یا نتیجه اون کار به کار میره. و یه مرور دیگه روی قانون اول. وقتی بخوایم در این باره صحبت کنیم که یه مسئله چقدر طول کشیده، میتونیم هم ماضی نقلی ساده رو به کار ببریم و هم ماضی نقلی استمراری. هر جا از ماضی نقلی استمراری استفاده شده باشه، میتونیم به جاش ماضی نقلی ساده رو به کار ببریم. اما برعکسش لزوماً درست نیست.